سلام، به کانال من خوش اومدین. قبل از هر چیز سابسکرایب یادتون نره، زنگوله رو روشن کنید که ویدیو جدید با خبر باشین. خب امروز میخوام دو تا گیتار پرفروش و معروف رو براتون مقایسه کنم. یکیش گیتار PRS مدل سیلور اسکای سیگنیچر جان میر و یکی هم گیتار شکتر کاستم شاپ سیگنیچر نیک جانسون. سبک این دوتا آرتیست خیلی با هم متفاوته ولی جفتشون شاهکارن. نیک جانسون سولو آرتیست در واقع اینسترومنتال پلیر هستش، یعنی آلبومای بدون کلامو بیشتر میسازه. جان میر هم که سوپر استاره، سانگ رایتر، آهنگساز، نوازنده، پرودیوسر، شاهکار. و تا آخر ویدیو رو ببینین که قرار حسابی سورپرایز شین. تو این ویدیو یه دونه مهمون هم داریم که قرار حسابی راجع به این گیتارا با هم دیگه صحبت کنیم. خب بریم اول سراغ مدل سیلور اسکای. همین گیتار هم گیتار شکتر جفتشون از استرات فندر الهام گرفته شدن، ولی خب یه ذره متفاوت‌تر، یه ذره مدرن‌تر که حالا راجبشون صحبت میکنیم. سه تا پیکاپ سینگل کویل، چوب پشت میپل، فردبورد روزوود، اسکیل 25.5، 22 تا فرت، ردیوس نک 7.25 هست. در واقع جان میر خیلی این گیتار رو با پاور رید اسمیت از فندر 1963 64 الهام گرفتن و یه دلیلی که این ردیوس انتخاب کردن به خاطر اینه که شما وقتی بند و ویبراتو میدین خیلی دستتون راحت حرکت میکنه روی فردبورد، خیلی حال میده. ولی خب با فرت های کوچیکی که لاغری که در واقع نصب شده روی فردبورد خیلی آزاردهنده نیست، چون بعضیا از ردیوسی که حالا حالت زیر 10 باشه یه ذره احساس راحتی ندارن برای شرد کردن، که این در واقع میشه گفت کاراکتر نیک هستش که این شکل رو پیدا کرده. و این پیکاپ هم که 635 سیگنیچر خود جان میر هستش، 2 تا تون، یه دونه ولوم، 5 تا سویچ حالت و بریجی که از استیل ساخته شده. دست ترمولو خیلی شبیه فندر هستش. لاکینگ تیونرها خیلی وینتیج استایل هستند و 4 تا فنر هم در پشت استفاده شده. خب بریم سراغ شکتر. 3 تا پیکاپ سینگل کویل کاستم شاپ خود شکتر اینا رو در واقع طراحی کرده. نک 22 تا فرت، اسکیل 25.5، ردیوس 14، چوب نک ونگه هستش، فینگر بورد میکسر ابونیه و فرت ها هم جسکار جرمن سیلور هستن. این ردیوسش که 14 هست خیلی برای تکنیک های مثل لگاتو و آرپجیو خیلی راحت تره. کلا یه ذره این ساز مدرن تر و راحت تر میشه شرد کرد باش، ولی خب اون المان‌های کلاسیک فندر هم داخلش میتونید بشنوید، مخصوصا در مورد پیکاپ از لحاظ داینامیک و اون وینتیج بودن رو میتونید یه ذره توش حس کنید. یه دونه تون، یه دونه ولوم، 5 حالت سویچ پیکاپ
و جک از روی بدنه طراحی نشده. این قسمت هست. یه فرق دیگه که داره ناب بلوم هست که یه ذره فاصله داره که شروع کنید به پیک زدن دستتون خیلی اینجا برخورد نکنه با ناب بلوم. بریج و لاکین تیونر مال خود کمپانی شکتر هست. خیلی هم دیزاین جالبی داره، خیلی انعطاف داره، تیون رو خیلی خوب نگه می‌داره و همچنان که دارین می‌بینین دو تا فنر پشت بریج نصب شده که دیزاین فوق‌العاده‌ایه که صداشو میتونید بشنوید. خب بهنام عزیز به من افتخار داده، اومده پیش من. میخوایم خیلی تخصصی راجع به گیتارا با هم دیگه صحبت کنیم. بهنام موزیسین درجه 1، سشن پلیر خیلی خفن، کار درست. فعلا هم فقط وقت کرد که سیلور اسکای رو تست کنه. تا همینجا یه نظر بده راجع به سیلور اسکای. خب اول که سلام میکنم خدمت همه. ببین با این گیتار خیلی زدم، ساز خیلی باحالیه، خوش ساخته، همه چیش رو اصوله. شاید از نظر نک فقط تایپ من نیست و این کاملا نظر سلیقه‌ای، یعنی از لحاظ سایز. آره سایز پشت نک
با ردیوسش اوکی بود. با ردیوسش اوکی هم. آره یه ذره نک واسه من پهنه. من یه ذره نازک‌تر دوست دارم چون با فندر هم میزنم. فندر خودم هم خیلی نازکه نکش. آره بهنام یه دونه فندر داره که خودش هم کاستمش کرده. آره نکشو عوض کردم. دیگه گیتار پیکاپش عوض کردم فقط بادیشون میاد. بقیه‌اش خودم. بعد دیگه آره زدم خیلی خوش صدای دونه دونه پیکاپاش تفاوت‌های ریزی با خود فندر داره ولی در کل صدای باحالیه به نظر من. یه تایپ دیگه ایه. کسی که فندر داره هم حتی SSS هم داشته باشه میتونه این رو هم داشته باشه فندرش و با اینم بزنه. راجع به هدستاک شنیده بودی که کلی حاشیه درست کرده بود؟ نه نشیدم. کلا خیلی شوخی شد با هدستاک سیلور اسکای که گفته بودن که انگار که اومدن مثلا هدستاک لسپال رو گذاشتن رو بدنه فندر. بعد اومدن شوخی کرده بودن که این خیلی زشته و اصلا در نیومده ولی به نظر من خیلی به نظر من اصلا استایل باحالیه. نه خیلی باحاله. خوبی که داره اینه که سبک‌تر از فندر. آره فندر یوزر سنگ. برای کسایی که تور میخوان زیاد برن و صدا فندر داشته باشن به نظرم جواب. من پیکاپو رو همینجوری خودم چنج کنم. بیا از نک شروع می‌کنیم. آره نک شروع کن. نسبت یعنی مقایسه بخوام با فندر حالا خودم یا کلا فندرهایی که توی چیز هستن توی حالا ایران میتونی بخری این یه ساز وارم به حساب میاد و اونا سازهای برایتن اکثر فندرها اینجوریه یعنی صداشون برایته. بعد چون ساز وارم خب یه قابلیتایی داره یه کارایی میتونی باش بکنی ساز برایت هم یه کار دیگه میتونی باش بکنی. من چون همیشه برایت بوده سازم با اینجور سازا بیشتر با امپ اینا برمی‌داشتم تا به اون صدایی که می‌خوام برسم. ولی فندر رو وصل می‌کنم میدونم دیگه الان حفظ شده. خب آره میدونم که چی می‌خوام ولی اینو مثلا داشته باشم باید خب مدتی باش بردارم. ولی آره. نهایت مطمئنم که صدای خفنی ازش. آره منم قبول دارم که صدای سیلورسکای خیلی گرمه یعنی کلا استراتا یه ذره صدای شفاف‌تر برایت‌تری دارن ولی این یه ذره کلا لو اندش بیشتره. دقیقاً. کلا تو میدل هم هست یعنی حتی میدلش هم رو یه ذره بوسته و خب اینا میگم همش تایپ چیز دیگه باید ببینید که چی میخواد توی گیتار. ولی من میگم کسی که میخواد صدای فندری داشته باشه حالا یا تون استایل مثلا چه میدونم چی بگم مثل جان میر دقیقاً. آره قشنگ دقیقاً اصلا همون تون جان میر دقیقاً همون تون. حالا اینم روی نکش اگر من یکی بخوام مثلا برم یه نکته جالبی که داشتی میزدی باهاش خیلی قشنگ با این ترمولو ارتباط برقرار کردی چون دیدی پشتشو 4 تا فنر داره یه ذره سفت‌تره و ولی خیلی انعطاف و خیلی نرم و خیلی تون صدای باحالی باهاش گرفته بودی. اینم نظری داری راجع به بریجش؟ ببین راجع به بریجش راجع به ترمولو بارش این که به نظر من با اینکه خیلی عجیبه که 4 تا فنر داره ولی خیلی خوش دست و خیلی باحال خیلی نرمه. آره. و کنترل بهتری داری. آره. نسبت به استرات و فندر. آره. حالا فرق اینه که این دو فنر هست یه ذره به گوتو نزدیکه دیگه یعنی مثلا این همچین فرمتی رو قطع شده بودم خیلی شبیه گوتو بریجش یعنی انعطافش خیلی زیاده مثلا آره خیلی فلویدوزیه یا جفک
داداب سازا عوض شد. خب بنام نظرت راجع به شکتر بگو. اولین چیزی که میتونم بگم اینه که خب این فرتاش پهن‌تره، جامبوه نسبت به اون. آره این فرتاش خیلی لاغرتره. کلا به نسبت ببین اون خیلی تریدیشنال و این خیلی مدرنه. خب صداش برایت تره. خب به فندر نزدیک‌تر صداش یه مقداری نسبت به اون، ولی تو انگی‌تر صداش. آره دقیقاً. ولی در نهایت مدرن تره. چرا؟ چون به خاطر نکش. وقتی نک آدم جامبو میشه اصولاً ساز زدن آدم یه مقداری مدرن تر میشه. آره 100% چون دستو باز می‌ذاره. اون نه اون باهاش میتونی قشنگ تریدیشنال برخورد کنی، ولی با این دیگه نمیتونی. این کاملا ساز مدرن تره. و اینکه در کل از نظر صدا من با این اوکی ام، با اون هم اوکی ام، جفتش هم خوب آدم داشته باشه. ویبراتو بارش همونطور که گفتی واقعا خب برای کارهای مدرن تره، نرمه خیلی نرمه، بیشتر شبیه فلوید رو زده اینا. آره میشه اینجوری استفاده کرد. کلا ساز خوش ساختیه. بزن یه ذره باش. آره میزنم چرا که نه. ویبراتو بار کاملا مدرنه. آره ساستین رو قشنگ بوست میکنه. کاملا ساز مدرن دیگه. آره نکته جالبی هم که داره اینه که این با اینکه ردیوسش 7.25 ولی اذیت نمیکنه، یعنی به خاطر همون اشاره کردی به فرتا، یعنی دست خیلی خوش دست کنم بعد. آره یعنی مثلا برای حالا لگاتو زدن و مثلا همینطور مثلا شرید کردن این چیزاش هم جالبه، یعنی این فرمت فرت گذاری پیارس هم تو این سیگنیچر خیلی جالبه، ولی خب این ردیوسش 14 یعنی که 14 آره تختره نسبت به این. آره برای همین تو الان احساس راحت تری داشتی. آره نسبت نه خب بخاطر اینکه واقعا خب به گیتار خودم نزدیک‌ترم. آره با ولومش چی ارتباط چیزی؟ چون ناب ولومش یه ذره جاش عوض شده نسبت به چک کنم نسبت به فندر نزدیک‌تره دیگه نابش، درسته؟ اینا اوکی. نه سیمای بالا ولی نه. و جفتشون هم نویز و هامشون خیلی کمتر از فندر. آره فندر نویز داره. فندر من خودم بخاطر یکی از دلایلی که پیکاپش عوض کردم به خاطر همین بود. ولی خب میگم همه اینا در نهایت سلیقه است دیگه. ببین آره دقیقاً باید چیکار کنه دیگه، میخواد چی بزنه. یعنی اگر علاقه به ویبراتو و بند خیلی دارین این ساز فوق‌العاده است برای یعنی قشنگ اون تون این که یه تون شده این دوتا تون داره به نظر کدومش منطقی تره؟ منم میگم یه تون بهتره. چه فرقی میکنه؟ واقعا هیچ وقت نفهمیدم چه فرق میکنه. من میخوام حالا خب بلند میتونی بکنی دیگه، مثلا میتونی تو تون این پیکاپ رو عوض کنی مثلا کمتر آره بعد روی نیکت ولی ثابت باشه، بعد یهو چنج میکنی اینا یه دونه مثلا یه همچین فرمتی میشه دیگه. من الان پیکاپ نیکو میذارم کمتر میکنم ولی تون پیکاپ بریج هم بازه، مثلا یه همچین چیزی میشه. آره ببین ولی مثلا اینه که من خودم مثلا الان گیتار فندرم چون پیکاپ رو عوض کردم مثلا تون دیگه ندارم، چیزی به اسم تون نیست. تون نداری؟ این تونا بوستر شدن دیگه. یکیش فقط میدل رو بوست میکنه، یکیش هم هایو از این بیس رو. این کارو نمی‌کنی؟ ندارم من گیتارم. البته گیتار زیاد دارم ولی خب اون فندری که باش بیشتر از همه میزنم
رو اون ندارم دیگه، تون ندارم، عادت کردم بخوام تونو کم کنم پریست عوض میکنم مثلا. که اینطور بخوای بخری یه دونه آپشن داشته باشه این دوتا. من دوست دارم ولی خیلی ها هستن تردیشنال دوست دارم. آره اینو بخرم. آره کسایی که فن فندر هستن قطعا اینو انتخاب میکنن. چون فندر دارم اینو میخرم. این خیلی دیگه فرق رو درسته که نزدیک صداش نزدیک‌تره ولی حس نقشش خیلی باحال‌تره در کل از فندر.